دغدغه های ما به عنوان یک انسان زنده تعیین میکنه که ما چه جایگاهی توی دنیای اطرافمون و توی تاریخمون داریم. درسته دغدغه های زندگی روزمره ممکنه ما رو خفه کنن و اجازه فکر کردن بهمون ندن، ولی کیه که ندونه در تمام طول تاریخ این دغدغه ها بوده و چه بسا قدیما زندگی حتی از الان هم سخت‌تر بوده. الان ما با کلی امکاناتی مواجهیم که به خاطر اینکه نمیتونیم از همشون استفاده کنیم دچار افسردگی میشیم و حالمون بد میشه. آدمهای بزرگ همیشه در طول تاریخ دغدغه هاشون از اجتماعشون فراتر بوده، فکرشون جلوتر از اجتماعشون کار میکرده و زودتر و سطح بالاتر از آدمای اطرافشون دست به عمل میزدن. امروز میخوایم یکی از همین آدمای خفن رو که البته تو جوونیش خفن بود معرفی کنیم و کار بزرگی که در زمینه فیزیک کوانتومی انجام داد و باعث شد که از معماهای عجیب غریب این شاخه که باعث دردسر خیلی از آدما شده بود حل بشه. ولفگانگ پاولی و اصل طرد. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامان هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه. خیلی خوش اومدین. این ویدیو در ادامه سری ویدیوهای مربوط به مبحث کوانتوم هست و البته معرفی یکی دیگه از دانشمندای خفن این رشته که تو سن سال خیلی پایین تو این زمینه خفن شد و دلیلش هم دغدغه‌مندی بالای ذهنش بود. خب اگه میخواین تا اینجا رو در جریان قرار بگیرین که اصلا چه اتفاقایی در زمینه کشف کوانتوم افتاده، یه خلاصه‌ای براتون میگم تا بتونیم اینجا با جزئیات بیشتری با هم همراه باشیم. ماکس پلانک تو سال 1900 متوجه شد که انرژی در بسته‌های کوچکی رد و بدل میشه که اسمشون رو کوانتا گذاشت. سال 1905 اینشتین با مقاله فوتوالکتریکش همین بحث رو در مورد نور مطرح کرد و اسم کوانتاهای نور رو فوتون نامید. بعد از اون جامعه علمی دچار یه سرگردونی و سردرگمی عجیب غریبی تو این زمینه شد. نور توی بعضی از آزمایش‌ها رفتار موجی نشون میداد، توی بعضیاش رفتار ذره‌ای. قبل از اون توی بررسی طیف‌های گازها دیده بودن که این طیف‌ها به جای اینکه یه رنگین کمان پیوسته باشن به صورت خط خط و گسسته هستن و دیده بودن که توی طیف‌های جذبی هم همین اتفاق برعکسش میفته. آقای تامسون الکترون رو کشف کرد و مدل کیک کشمشی رو برای اتم پیشنهاد داد که عمر زیادی نداشت. بعد از اون رادرفورد و دانشجوهاش با بمباران آلفا متوجه شدن که اتم یه ساختاری مثل منظومه شمسی داره. هسته مثل خورشید در مرکز و الکترون ها روی مدارهای دورش میچرخن. اما این مدل هم مشکلات خاص خودشو داشت. اینجا بود که قهرمان داستان نیلز بور وارد شد و سعی کرد با ربط دادن مفهوم کوانتاهای انرژی پلانک و مدل سیاره‌ای رادرفورد مدل خاص خودش رو عرضه کنه که موفق هم شد. نظریه اتمی مدرن اینجا بود که وارد عرصه شد. نظریه‌ای که میگفت الکترون ها دور هسته تنها و تنها روی سری مدارهای خاصی میتونن حرکت کنن و بین این مدارها نمیتونن حضور داشته باشن. ولی خب باز دوباره مشاهداتی توی آزمایشگاه انجام شد که نشون داد غیر از این مدارها در اطرافشون هم انگار الکترون ها میتونن گاهی ظاهر بشن. هرچند اساس نظر بور درست بود و این وسط مجاز نبودن که حرکت داشته باشن و اصلا حضور داشته باشن. اینجا آقای زومرفیلد وارد شد و با وارد کردن حرکت بیضوی و با یه اصلاحیه ریز روی نظریه اتمی این مشکل رو حل کرد. بعد از اون با قرار دادن اتم در میدان مغناطیسی متوجه شدن که این خطوط میتونه تحت تاثیر این شرایط زیاد هم بشه. خود آقای زومرفیلد در ادامه یه عدد کوانتومی سومی رو مطرح کرد که این موضوع رو هم حل میکرد. اینجا دیگه فیزیکدانا خیالشون راحت شده بود که ما هر الکترونی رو بخوایم آدرس بدیم توی اتم میتونیم با این 3 تا عدد جاش رو مشخص کنیم. ولی همچنان توی میدان مغناطیسی یه سری ناهنجاری هایی دیده میشد. یه سری خطوط طیفی وجود داشتن که با هیچ کدوم از این 3 تا عدد توجیه نمیشدن. اینجا بود که دردسر شروع شد. اگه از داستانهای فیزیکی و علمی خوشتون میاد و بیان ساده اونها رو اونجوری که من دارم میگم میپسندین، لطفاً لایک کنین و حتما
نظراتتون رو برام کامنت کنین و اگر تا الان کانال رو دنبال نکردین لطفاً سابسکرایب رو بزنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید که ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. فیزیکدان قصه ما همینجا وارد داستان میشه. ولفگانگ پاولی از نوجوانی ریاضیات و فیزیک رو میخوند و بهشون علاقه داشت. بعد از اون توی 18 سالگی از کشور خودش اتریش وارد سوئیس شد و بعد از اون به مونیخ رفت و شروع کرد به تحصیل فیزیک تحت تدریس آقای زومرفیلد. 2-3 سال بعدش یه مقاله انتقادی عمیق به تشویق استاد راهنماش در مورد نسبیت عام نوشت که تحسین خود آلبرت اینشتین رو هم برانگیخت. آلبرت توی جمله تاریخی در موردش نوشت که هر کسی این مقاله رو بخونه باورش نمیشه که یه ذهن 21 ساله اینو نوشته، اینقدر که پخته و جا افتاده است. از اینجا بود که به قول معروف پاولی پرید و تبدیل به یکی از افسانه‌های فیزیک شد. و خب مثل همه فیزیکدانای اون موقع که پیر و جوونشون درگیر کوانتوم بودن، ذهنش درگیر همین داستان شد که معروف بود به اثر ناهنجار زیمان. یکی از داستانهای معروفی که در موردش هست اینه که یکی از دوستاش ازش پرسید تو چرا انقدر تو خودتی؟ چرا انقدر افسرده‌ای بابا؟ حال ما رو گرفتی. و پاولی بهش گفت مگه میشه کسی به اثر ناهنجار زیمان فکر کنه و افسرده و ناراحت نباشه؟ اینجاست که برمیگردیم به همون حرف اول ویدیو، یعنی سطح دغدغه‌مندی ذهن افراد که باعث میشه انسان‌های این شکلی الک بشن و از جامعه خودشون فراتر برن. خب اون موقع کوپنهاگ تحت تاثیر نیلز بور که خودش دانمارکی بود تبدیل شده بود به مقر و پایگاه کوانتومیست ها و کسایی که داشتن روی این زمینه کار میکردن. پاولی هم به اونا پیوست و تقریبا 2 سالی رو ذهنش درگیر همین ماجرا بود و از اون آدمای شب بیدارم بود. در طول روز میخوابید و شبا توی کافه میشه سیگار میکشید، قهوه میخورد و به مسائل فیزیک فکر میکرد. برخلاف رفیق جینگش هایزنبرگ که یکی دیگه از نابغه‌های جوون اون موقع بود و برعکس پاولی صبح بلند میشد میرفت کوه و کلا عاشق فضای باز و طبیعت بود. جالبه که این 2 تا نابغه که همزمان هم بودن و خیلی هم با هم رفیق بودن اینقدر با هم تفاوت داشتن. خلاصه ولفگانگ داستان ما بعد از مدت‌ها وررفتن با این مفهوم و فشار آوردن به مغز خودش متوجه یه حرکت زاویه‌ای دیگه در مورد الکترون شد. همونطور که زمین علاوه بر چرخش به دور خورشید دور خودش هم میچرخه، پاولی متوجه شد که الکترون هم علاوه بر اینکه دور هسته میچرخه یه چرخشی هم به دور خودش داره و این گونه بود که عدد کوانتومی 4 رو کشف کرد. اس اول کلمه اسپین به معنی چرخش. هرچند خود پاولی با این چرخشه میونه خیلی خوبی نداشت و نمیفهمید که چرا باید یه الکترون دور خودش بچرخه، مخصوصا که توی محاسبات رفتار عجیب غریبی نشون میداد. بذارید خیلی ساده بهتون بگم. الان شما این ماژیک رو در نظر بگیرید، این باید چند دور خودش بچرخه تا دوباره به شکل اولش برگرده. خب تو طبیعی ترین حالتش 1 دور کامل باید بزنه تا دوباره به حالت اولش برگرده. ولی مثلا اگه به جای این ماژیک یه چیزی داشته باشیم که پشت و روش با هم یکی باشه، اون اگه یه نیم دورم بچرخه شبیه حالت اولش میشه. اسپین این ماژیک برابر 1 و اسپین اون جسم دوممون که میتونه مثلا یه برگ کاغذ باشه برابر 2، چون توی 1 دور کامل 360 درجه 2 بار شبیه خودش میشه. حالا اگه مثلا یه چیز 3 گوش رو در نظر بگیرین که همه وجهاش با هم یکی باشه، اون اسپینش میشه 3 دیگه. چیزی که پاولی توی محاسباتش کشف کرد این بود که اسپین الکترون برابر 1/2. یعنی یه الکترون اگه 1 بار کامل دور خودش بچرخه شبیه اولش نمیشه، بلکه باید 2 بار دور خودش بچرخه تا شبیه اولش بشه. و همین بود که باعث خونریزی مغزش شده بود و نمیتونست باهاش کنار بیاد. این درگیری و سخت کوشی ذهنی منجر شد
به کشف اصل طرد پاولی. اگه تا اینجای ویدیو راضی بودین و خوشتون اومد سابسکرایب رو بزنین که با قدرت و انرژی ادامه بدیم. ولفگانگ پاولی فرض کرد که هر سطح اتمی که شامل این 3 عدد میشه توش 2 الکترون قرار میگیره که هر کدومشون باید مدار مخصوص به خودشونو داشته باشن که اون موقع اسم اینو اومدن گذاشتن فضای کوانتومی. و اینکه هر کدوم از این 2 الکترون باید اسپین مجزای خودش رو هم داشته باشه که یکیشون رو به بالاست و یکیشون رو به پایین، یعنی یکیشون انگار اینوری میچرخه و یکیشون برعکس. حالا میتونست با استفاده از مفهوم اسپین اصل طردش رو بیان کنه، اینکه برخلاف اون چیزی که قبلا فهمیده بود هر سطح اتمی نیازی نیست که توش 2 الکترون وجود داشته باشن، بلکه باید یه دونه الکترون باشه که اسپین خاص خودش رو داره. یعنی باید این عدد 4 طوری تعریف بشه که ما با این 4 عدد کاملا بتونیم یک الکترون مشخص رو نشونه بگیریم. اینجوری اگه یکی از سطح‌های اتمی اشغال بشه، الکترونی که تو اون سطح باید به سطح بالاتر کوچ کنه و همینطور برعکسش، اگه الکترونی از یه سطح بالاتر به سطح پایینتر بیاد، الکترونی که تو این سطح قرار داره باید یه سطح پایینتر بره. و همین اصل طرد خودش یکی از معضلات بزرگ نظریه اتمی رو حل کرد. چطور؟ تا اینجا برای دانشمندا سوال شده بود که خب برای چی این الکترون ها همینجوری روی همدیگه سر نمیخورن، بریزن و همه چی کلپس بشه؟ چی باعث میشه مواد دور و بر ما اینجوری پایدار باشن و این تنوع رو داشته باشن؟ یعنی مثلا هیدروژن داشته باشیم، اکسیژن، اینا به هم بچسبن، آب بشن. خود هوایی که نفس میکشیم شامل چندین عنصره، از جمله نیتروژن، اکسیژن و البته انواع جامدات و فلزات و عنصرهای ناپایدار، پایدار و الی آخر. همین عدد 4 و اصل طرده که باعث میشه الکترون ها نتونن همینجوری بدون نوبت روی همدیگه سر بخورن و هی مدارهای پایینتر رو اشغال کنن و بریزن پایین و در عوض توی یک ساختار منظم دور هسته قرار بگیرن. خب جدول تناوبی عناصر مندلیوف رو میشناسین دیگه، همون جدولی که توی شیمی داریم و به تفکیک عنصرها رو کنار همدیگه قرار داده. این اصل طرد در واقع توجیهی بر جدول تناوبی عناصره. اون جدول به صورت کاملا تجربی و آزمایشی اومده بود، طبقه بندی کرده بود عناصر رو، ولی اینجا با اصل طرد توجیه علمی و منطقی این تناوب ها پیدا شد و این گونه بود که یکی از جوانان نابغه کوانتوم که توی کنفرانس سولوی اون گوشه کنار هایزنبرگ وایساده تونست یک قدم خیلی بزرگ در زمینه نظریه اتمی مدرن برداره و نقش خیلی مهمی رو در فهم ما از دنیای اطرافمون ایفا کنه. یه چیز خیلی جالبی که در موردش وجود داره و خودش همیشه با خنده تعریف میکرده، تأثیریه که روی تجهیزات آزمایشگاهی میذاشته. خب بین فیزیکدانا یه تمثیل یا یه افسانه‌ای هست که میگن دانشمندای نظری یا تئوریسین ها معمولاً از آزمایش ها دل خوشی ندارن، چون تعداد زیادی از فرضیاتی که مطرح میکنن توی آزمایش ها شکست میخوره تا اینکه یکیشون وسط درست در میاد و جواب میده، اونم تازه معلوم نیست حالا جواب بگیره. ولی در مورد پاولی که خودش یکی از تئوریسین‌های جوون اون موقع بوده، این از این قضیه فراتر رفته. و یه چیز معروفی که در موردش هست اینی که وقتی میرفته توی آزمایشگاه حتما یکی از تجهیزات و وسایل
آزمایشگاه خراب میشده بدون اینکه این بنده خدا اصلا دست بزنه یا نزدیکشون بشه. و چیزی که خودش همیشه با خنده تعریف میکرده این بوده که یکی از رفیقای آزمایشگرش به اسم اوتو استرن همیشه از پشت در آزمایشگاه باش حرف میزده و میگفته جون مادرت تو داخل نیا، همونجا وایسا، میاییم تو یکی از این وسیله های ما به فنا میره، ما کارمون عقب میفته، همونجا وایسا، هرچی میخوای بگی بگو. و این تأثیر ناخودآگاهی که این مرد تئوریسین روی وسایل آزمایش میذاشته. اهدیش فلبه بشوبه.